به نام خدا سلام عرض میکنم. امیدوارم که حالتون خوب باشه. میخواستم همین ابتدای کار ازتون تشکر کنم بابت تماشای ویدیوی قبلمون و ازتون میخوام همین ابتدا لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید و اون زنگوله کنارش رو بزنید که هر وقت براتون ویدیو آپلود کردیم نوتیفیکیشنش براتون بیاد. و اینکه من آیدی اینستاگرام این بالا میذارم، اگر دوست داشتید فالو کنید خوشحال میشم. امروز میخوام به یکی از سوالای مهم شما که ازم پرسیده بودید حالا توی دایرکت اینستاگرام و توی کانال یوتیوب جواب بدم. این که چرا اصولا یک نفر که از رابطه رفته و شما رو ترک کرده یا اصلا رابطتون تمام شده میخواد به رابطه برگرده. میخوام 4 تا دلیل علمی رو بهتون بگم که این دلایل رو وقتی بدونید بهتر میتونید تصمیم بگیرید و راحت تر ببینید که آیا میخواید به اون شخص برگردید یا نه. با من همراه باشید، مطمئنم این 4 دلیل خیلی بهتون کمک میکنه. دلیل شماره 1 وابستگی هست. ببینید یکی از معروف‌ترین روانشناس‌های دنیا به نام کلاریسا سیلوا یه حرف خیلی جالب داره. میگه زمانی که ما وارد رابطه میشیم، اون وابستگی با طرف مقابل به وجود میاریم باعث میشه که خب هورمون اکسیتوسین تو بدنمون ترشح بشه و اون وابستگی و اون حسی که با شخص مقابل داریم به وجود بیاد. خب وقتی رابطه تموم میشه، اون شخص احساس تنهایی میکنه، شما هم احساس تنهایی میکنی و هیچ کس این حس رو دوست نداره. چرا؟ چون دیگه اون وابستگی نیست، اون حس نیست و اون هورمون اکسیتوسین ترشحی نمیشه و ما دوست داریم که همچنان اون حسا رو داشته باشیم. خب وقتی این اتفاق میفته و اون شخص مقابل احساس تنهایی میکنه، چه اتفاقی رخ میده؟ برای اینکه اون حس رو دوباره اون خلأ رو بخواد پر کنه، میاد دوباره با شما مثلا تماس میگیره، پیام میده، میگه دلم برات تنگ شده، میخوام باهات برگردم. اما این روانشناس معروف یه حرف جالب میزنه. میگه زمانی که شخص این حرفو میزنه، دلش برای شما تنگ نمیشه، دلش برای اون حسی که به شما داشته تنگ شده، یعنی دلش برای اون اکسیتوسینه تنگ شده. حالا ممکنه اگر یه روز دیگه یکی دیگه بیاد بتونه اون حس رو با اون تجربه کنه، مسلما اون شخص رو انتخاب میکنه، اما در اصل فعلا دلش برای اون حس تنگ شده. به قول جمله معروف خودمون که ما ایرانی‌ها میگیم، میگه دلم برای خودت تنگ نشد، دلم برای دوست داشتنت تنگ شد. به خاطر همینه که از دلایل مهمی که فردی که میخواد برگرده شما نیستین، بیشتر اون حس رو دوست داره که میخواد اون حس رو دوباره داشته باشه. شماره 2 به قول انگلیسی سلف ورت هست، اون ارزشی که ما برای خودمون قائلیم، اعتماد به نفس، عزت نفس، همه چی. زمانی که ما با یک نفر وارد رابطه هستیم، مخصوصا رابطه‌های صمیمی، اون شخص از ما مثلا استفاده می‌کرده برای بالا بردن اعتماد به نفسش. یعنی ما مدام قربون صدقش می‌رفتیم، مدام ازش تعریف می‌کردیم، مدام میگفتیم تو چقدر مثلا خوش تیپی، نمیدونم تو کارت موفقی، چقدر آدم خوبی هستی، همینجوری تعریف می‌کردیم و بهش محبت می‌کردیم و خب این شخص این محبت‌ها بهش کمک می‌کرد که عزت نفس و اون ارزشش بالا بره. و بیشتر تو اون رابطه بوده که شما فقط ازش تعریف کنی و این اعتماد به نفس رو بهش بدی. یعنی اگر شما یک روزی تو اون رابطه بودی و ازش انتقادی می‌کردی، مسلما ممکن بوده بد برخورد کنه یا اصلا ناراحت بشه، قهر کنه به هر جور اتفاقی. خب زمانی که این شخص رابطش با شما تمام شده، حالا یا ممکنه حس تنهایی الان داشته باشه، یا اعتماد به نفسش اومده پایین، یا اینکه کلا اون حس خوبه رو نداره، میاد چیکار میکنه؟ دوباره به شما پیام میده، مثلا میگه دلم برات تنگ شده، بیا دوباره با هم باشیم. نه به این دلیلی که شما رو دوست داره یا میخواد به شما برگرده، به این دلیل برمیگرده که میخواد دوباره اون اعتماد به نفس رو از شما بگیره، میخواد اون انرژی رو از شما بگیره. یعنی بیشتر انرژی شما رو میخواد برای خوشحالی خودش، نه اینکه شما رو خوشحال کنه یا با هم خوشحال باشید. نه، اون اعتماد به نفس اومده پایین، کسی هم نبوده که مثل شما بهش محبت کنه. خب میگه خب این که هست، بذار دوبارهش پیام بدم، بهش زنگ بزنم که چیکار کنم اون اعتماد به نفس رو ازش بگیرم. شماره 3 خیلی از لحاظ روانشناسی مطلب جالبیه، نه فقط تو رابطمون. ببینید زمانی که ما تو زندگیمون اتفاقای منفی میفته، بحثی پیش میاد، اصلا با خانواده، اصلا هر اتفاق منفی، 1 سال بعد یه مدت که میگذره ذهن آروم میشه و آرامش پیدا میکنیم، چیکار میکنیم؟ میایم فکر میکنیم با خودمون، میگیم یادش بخیر، با اینکه اون اتفاق منفی بوده، با اینکه اون موقع اذیت شدیم، ولی اون لحظه با حس خوب به اون قضیه نگاه میکنیم. و حتی بعضی جاها مثلا تو رابطمون که بحثی بوده، طرف مقابل کلی ما رو اذیت کرده، یه مدت که میگذره رابطه تموم شده، من برای بعد از رابطه دارم صحبت میکنم، میایم چیکار میکنیم؟ با خودمون فکر میکنیم، میگیم بابا منم خیلی مثلا میتونستم کوتاه بیام، خیلی جاها میتونستم خیلی کارا بکنم، در صورتی که
اینطور نبوده، چون شما آروم شدی، چون حسه رو الان اون عصبانیت فروکش کرده، بعد از 5 ماه 6 ماه 3 ماه هر زمانی که حالا فکرشو بکنید، چیکار میکنید؟ میاد ایدئال سازی میکنی از شخص قبل دوباره. یعنی دوباره همون شخصی که به قول خودت اذیت میکرده، خیانت میکرده، هزار جور کارایی میکرده که اصلا مناسب رابطه نبوده رو همه رو تو ذهنت فراموش میکنه، دوباره ایدئال سازی میکنه از اون شخص قبلی. حالا اون شخص هم ممکن همین اتفاق براش بیفته، یعنی با شما هم بیاد از شما یه ایدئالی دوباره تو ذهنش بسازه و بخواد برگرده به رابطه. خب وقتی این کارو میکنه چیکار میکنه؟ میاد به شما پیام میده، زنگ میزنه. چرا؟ چون دوباره اون ایدئاله رو ساخته، اصلا فکر نمیکنه چرا رابطه تمام شده، دوباره ایدئاله رو میسازه که فقط دوباره برگرده تو رابطه و اون حس تنهایی رو بذاره کنار، در صورتی که اینطور نیست. پس باید وقتی این اتفاق برامون میفته فکر کنیم اصلا چرا رابطمون تمام شد، به چه دلیل رابطمون تمام شد. وقتی از این زاویه به قضیه نگاه کنیم مطمئن باشید بهترین تصمیم رو میتونیم برای خودمون بگیریم. شماره 4، بعضی اوقات هم پیش میاد شخص مقابل واقعا خطایی کرده و اون لحظه به هر دلیل این کارو کرده، حالا یا مثلا بدترین حالتش خیانته و هر خطایی، کاری ندارم، تموم شده رابطه، حالا شما ناراحت شدی باش تموم کردی و به قول خودمون استانداردهایی داشتی، برای خودت ارزش قائل بودی، اون رابطه رو تموم کردی. خب شخص مقابل یه مدت که میگذره میفهمه که خب چه الماسی رو از دست داده، چه آدم خوبی رو از دست داده، چه شریک خوبی رو از دست داده و متوجه اشتباهش میشه. اما میاد چیکار میکنه؟ خب پیام میده به شما که مثلا با هم برگردیم یا زنگ میزنه، اما شما باید الان 2 تا کار بکنی. اولا که ببینی واقعا میخوای با اون شخص برگردی یا نه. دومین تصمیم مهم اینه که دومین کار مهمت اینه که باید بذاری اون شخص الان تلاش کنه، اون شخص بیفته دنبال شما، اون شخص بیاد اشتباهشو جبران کنه. اگه فقط برگرده بگه اشتباه کردم من ببخشم، بگه اوکی عزیزم میبخشمت، خب دیگه هیچی، اصلا این اشتباه یه چیز عادی میشه براش، دفعه بعدم میدونه هر وقت این اشتباهو کرد شما هستی. پس اگر هم خواستی برگردی 2 تا کار بکن. اول به خودت فکر کن که میخوای برگردی با اون شخص که یه بار همچین کاری باهات کرده یا نه. 1 2 صبر کن که اون شخص تلاش کنه و تلاش بکنه که تو رو به دست بیاره، اونجوری میتونی بهترین تصمیم برای خودت بگیری. شماره 5 بیشتر مربوط به آدمای سمیه. طرف میبینه که شما الان خوشحالی، حالت خوبه، با دوستات عکس میندازی، بیرون میری، سر حالی و برات مهم نیست اون رابطه تمام شده یا نه. این شخص دوباره میخواد چیکار کنه؟ دوباره بیاد حال شما رو بد کنه. یعنی اون هدفه براش مهم اینه که فقط بگه مثلا 4 جا میشینه که فلانی مثلا هنوز تو فکر منه، فلانی برای من ناراحته. فقط هدفش اینه که دوباره بیاد خوشحالی شما رو خراب کنه، چون براش مثلا یه جوری افت داره که شما مثلا هنوز خوشحالی با اینکه باهات تموم کرده، براش افت داره که ببینه شما سر حالی، میخواد فقط اون خوشحالی شما رو از بین ببره. پس مواظب اینجور آدما باشید، انقدر راحت برنگردید، نذارید که خوشحالی شما رو خراب کنه و خوشحالیتون دست اون باشه. گزینه آخری که میخوام بهتون توضیح بدم خیلی گزینه مهمیه، میخوام بهش توجه کنید. یکی از دلایل مهمی که شخص مقابل برمیگرده و بیشتر مربوط به مردا هست اینه که اگر شما باش رابطه جنسی داشتی، الان بیشتر برای اون قضیه میخواد برگرده که دوباره اون حسه رو با شما تجربه کنه و بیشتر برای تفریح خودش. خب وقتی قبلا با شما این کارو کرده میدونه که راحت میتونه دوباره مثلا به شما پیام بده یا زنگ بزنه که بیا با هم باشیم، اما به شما نمیگه که بیا این کارو بکنیم مسلما، اما با این هدف میاد که اون کارو با شما بکنه. پس مواظب باشید. اگر قبلا با شخص این کارو کردین، به هر دلیل کاری ندارم، الان اسیر این حرف اون نشید. بدون اون شخص رو دیگه خودتون میشناسید، خودتون رو گول نزنید. اگر میخواد به همچین دلیلی برگرده و بخواد دوباره از شما سوء استفاده کنه، فقط تفریح خودشو بکنه، مواظب باشید که دوباره احساستون درگیر نشه، چون اون شخص کارشو که انجام بده دوباره میره تا دفعه بعد که دوباره بخواد با شما اون تفریح رو داشته باشه. پس به خاطر همین رو این قضیه هم خیلی وسواس بیشتری به خرج بدید. در آخر می‌خواستم ازتون تشکر کنم بابت تماشای ویدیو. ببینید من این حرفا رو زدم، تصمیم در هر صورت با شخص خودتون هست دیگه، با من نیست، با هیچ کس هم نیست. خودتون باید تصمیم بگیرید. اما من یه سری دلایل علمی رو گفتم که خیلی کمکتون میکنه که انتخاب بهتری داشته باشید. خب در بیشتر مواقع، در 95% مواقع میگن هیچ وقت بر نگردید. شخصی که رفته بازم میره، رابطه‌ای که تموم شده دلیلی داشته که تموم شده. به خاطر همین حالا من دلیلامو آوردم، باز تصمیم به خودتونه، خودتون میتونید انتخاب کنید. شما هم نظرتون رو برام بنویسید. اگر همچین تجربه‌ای داشتید حداقل بقیه از تجربیاتتون استفاده کنن. مواظب خودتون باشین. دوستتون دارم. خدا نگهدار.